प्यार मेरा मेरी कोई दुआ रब सुनदा है ना यादां ओदियां च मर जाना मैनू जग तो भी हुण दस की लेना लौट आएगा प्यार मेरा एतबार वेखी किथे टूट जावे ना जाओ मेरे सोने यार तू रखी है ख्याल तू प्यार साडा भूल जाए ना کجا زندگی میکنین؟ یه واحد برای خودش داره. یه لحظه میذاری خودش صحبت کنه؟ حتما شما باید جواب بدی؟ بهتره بذاری خودشون جواب بدن. خب جنید داشتیم صحبت میکردیم. کجا زندگی میکنی؟ کدوم محل؟ یه آپارتمان تریپلکس هست من اونجام. اون مرسدسی که بیرون پارکه برای شماست؟ بله برای منه. عالیه. آخه این زمانه با 40,000 تا بهت گاری هم نمیدن. شما مرسدس داری، خونه یه تریپلکس داری، خیلی جالبه. نه فقط یه مقدار پسنداز دارم، برای همین از پس این چیزا برمیام. قبلا کجا کار میکردی؟ شغلت چی بوده؟ خب قبلا هم کار میکرد دیگه داداش جون. با شما نبودم، با ایشون صحبت کردم. خب داشتی میگفتی. پسرم این چه کاریه آخه؟ چرا بنده خدا رو بازجویی میکنی؟ بابا لطفاً بذارین صحبت کنم. باشه اصلا نمیفهمم این چه شرکتیه که تو این زمانه آپارتمان تریپلکس میده، مرسدس میده، سر در نمیارم. چه نیازی داری تو این شرکت با حقوق ماهی 40,000 تا کار کنی؟ بهمون توضیح بده ببینم. من اصلا متوجه نمیشم شما میخواین چی بگین؟ من همه چی رو میدونم جنید. تو ستاره راک معروفی، درست نمیگم؟ چی داری میگی موی؟ به پدر و مادرم بگو کی هستی؟ پسرم با مهمون اینطوری حرف نمیزنن، درست نیست. کدوم مهمون؟ این یه دروغگوه. آدمای شریف و فریب میده، واسه همین باهاش اینجوری حرف میزنم. ببین برادر، این درسته که برای یه شرکت موسیقی میخوندم، من خواننده بودم، ولی اینم درسته که من اون کار رو ول کردم و همتون باید حرفمو باور کنین. الان یه کار دیگه دارم. الکی گفتی فامیل آرشینی، معلوم شد در اصل یکی دیگه هستی. این فامیل آرشین نیست، خودتون ازش بپرسین. آی دختر آرشین، همچین خواستگاری از کجا آوردی؟ خاله ما هم کلاسیم، میدونستیم شما حاضر نمیشید ببینیدش، برای همین مجبور شدیم این کارو بکنیم. مهمون رحمت خداست. قبل از اینکه مجبور شیم مهمونمون رو کوچیک کنیم از اینجا برش دار ببرش. نشنیدی چی گفتم؟ اگه دوباره پاتو تو این خونه بذاری من میدونم و تو فهمیدی؟ چی داشتی میگفتی؟ ما این تو چی گفتی؟ چی میگفتی؟ از زویا بپرسین، خودش خیلی خوب میشناستش. آخه چرا اینقدر داری مزخرف میگی؟ خیلی هم راست میگم. وقتی میگفت میرم خونه آرشین درس بخونم، در اصل میرفت پسره رو ببینه، کنسرتای این پسره رو میرفت، شالو مینداخت گردنش، با آهنگاش میرقصید. سنم خودش دید. شما خیلی سر نامزد من شاکی بودین که سنم اینطوری لباس میپوشه، شال سرش نمیکنه. بعد زویای خودمون که شرم و حیا رو قورت داده رو مثال میزدین. این از اعتماد ما سوء استفاده کرد. واقعا خجالت نمیکشی که با ما این کارو کردی؟ زویا، موین چی داره میگه؟ از این به بعد نمیدونم چی میشه، ولی به نظرم با فهمیدن این موضوع باید همچین واکنشی داشته باشن.
بابا خب فکرشم نمی کردم که اینا یه وقت متوجه بشن. چه بدونم؟ ای بابا جونید، اشتباه از خودمونه. ما چطوری میتونیم همچین خواننده بزرگی رو مخفی کنیم؟ کسی که انقدر مشهوره که کل دنیا میشناسنش و 1000 تا طرفدار داره. زویا که حالش خوبه نه؟ زویا جواب بده. میرفتی این پسره رو ببینی؟ مامان این چه سوالیه؟ درست بهم جواب بده. میرفتی این پسره رو ببینی؟ آره؟ میرفتم ولی اونطوری که داداش میگه نمیرفتم. با هم توی دانشگاه بودیم، فقط همین. زویا با چه روی این حرفا رو جلوی همه میزنی؟ دلم میخواد پاشم بزنم بس کافیه. بیچاره ترسیده بابا. پاشو برو دخترم. برو تو اتاقت. برو عزیزم. فقط یه نفره که میتونه شما رو به هم برسونه. اون کیه؟ زویا. من مطمئنم که پا به پا میاد. الان فقط خودشه که میتونه خانواده‌شو واسه این ازدواج راضی کنه. اینقدر این موضوع از خانواده‌اش پنهون کرد که من نتونستم چیزی بگم. من هیچی بهشون نگفتم آرشین. هیچی نگفتم. بابا باید میگفتم که دخترتون رو خوشبخت میکنم، نه؟ تو زندگی فقط خوشحالش میکنم، همه چی میریزم به پاش، ولی من نتونستم چیزی بگم. جونید، تو اینقدر زویا رو دوست داری؟ امروز فقط به خاطر اون ساکت موندی؟ خودم با زویا حرف میزنم، بهش میگم هر کاری که میتونی برای این ازدواج انجام بده، هر طور شده خانواده‌اش رو راضی کنی. هیچ وقت جلوی زویا نتونستم بهش بگم که چقدر اونو میخوامش. خودت که دیدی. امروزم هیچی نگفتم. آرشین، زویا منو همون قدری که من میخوام نمیخواد، نه؟ اونم تو رو میخوادت جونید، خیلی هم میخوادت، ولی تو مامانشو نمیشناسی. همه رو خودم میدونم، همه رو. و البته بیشتر از همه اینو میدونم که نمیتونم زندگیمو بدون زویا تصور کنم. من میخوامش تحت هر شرایطی. اینم میدونم اون منو همونقدر میخواد که من میخوامش. از این قضیه مطمئنم. اون خیلی سنتیه، هیچ وقت نمیتونه رو حرف خانواده‌اش حرف بزنه. میدونی چیه جونید؟ با اینکه نمیخواد زندگیشو به میل مادرش میگذرونه. همین اخلاقشه که از همه بیشتر خوشم میاد. باهاتون درباره خواستگاری عدنان حرف زده بودم. مگه دیوونه شدی؟ نمیبینی تو خونمون چقدر مشکل داریم؟ نمیبینی چقدر مصیبت داریم؟ بعد تو حواست پیش برادر سنمه؟ خب دارم راه خلاص شدن از این مصیبت رو نشون میدم دیگه. هر چه زودتر قضیه خواستگاری عدنان رو قطعیش کنید. وا چی کار کنم؟ نه هیچ ربطی، نه هیچ شباهتی. مگه خواستگاری که الان اومده بود ربطی داشت؟ من نمیفهمم آخه شما دنبال چه جور خواستگاری هستین؟ واقعا میخواین بدینش به یه خواننده؟ چرا همش حرف خوانندگی رو میکشی وسط؟ خوانندگی رو دوست داره، چه اشکالی داره؟ آها، پس اینکه یواشکی هم میرفت میدیدش خیلی خوب بود، نه؟ استغفرالله، فکرشم نمیکردم بیخ گوشم این اتفاقا میفته. زویا نذاش بو ببرم. مسئول همه اینا خودتی. اینقدر محدودش کردی، برای همین این موضوع رو از اون مخفی کرد. تو هم که دختر پسرای این دوره رو میشناسی. مادرت اینقدر جلوی علایقش رو گرفت که اونم یواشکی میرفت. تو هم که هرچی میشه میندازی گردن من، هرچی میخوای بگو، ولی لوس کردنای تو اینجوریش کرده. من که هیچ وقت اجازه نمیدادم همش با آرشین بره بیرون. بله من بهش اجازه دادم، هیچ اشکالی هم نداره. وقتی یکی رو محدود میکنی بیشتر کنجکاو و سرکش میشه. بابا خواهش میکنم بس کنین. شما که همش طرفداری زویا رو میکنین، هر چقدرم که کارش بد باشه. آخه کجاش بده؟ بابا اون پسره اینقدر قشنگ اومده خواستگاری خونمون، من که خوشم اومده. اون خوانندگی میکنه، ما استغفرالله به این روز افتادیم که دیگه دخترمونو بدیم به این مطربا. آره
آقا جان حرف من ازدواج و اینا نیست. هیچ اشتباهی نکرده. اگه کنسرت اون آدم رفته خب چه اشکالی داره؟ الکی داری به رفتار بچم شک میکنی، به پاک بودنش داری شک میکنی. چرا اینقدر تاریک کردی؟ این چه وضعشه ها؟ پاشا درست بشین. به هم بگو ببینم، اون پسره رو از قبل میشناختی برای همین اومد خواستگاریت؟ مامان چی دارین میگین؟ اون هم کلاسی بود، فقط از من خوشش اومده بود، برای همین ازم خواستگاری کرد. یادت باشه با ارزش ترین چیز تو زندگی دختر چیه؟ عزت و کردارش. امروز به خاطر تو بابات و برادرت دارن به تربیت من تهمت میزنن. مامان من هیچ کاری نکردم که به خاطرش سرتون خم شه. پس ما این دروغ میگه. تو نمیرفتی ببینیش ها؟ فقط رفته بودم کنسرت. میدونی چیه؟ وقتی یه پسر میگه من فلان دختر رو میشناسم، برای اون هیچ اشکالی نداره. برای دختره که بد میشه. هیچ وقت نمیدمت به این مطرب پطربا. خودت هم خوب میدونی که استخاره کنم میتونم حال دلتو بفهمم. مامان شما حال دلمو میدونین. من اونو دوستش دارم. اون دیگه الان نمیخونه، همه چیو ول کرده. ببین مجبورم نکن بهت سخت بگیرم ها. تو اون اصلا به درد هم نمیخوری. مامان اون به خاطرم همه چیو ول کرده. من فقط با اونه که میتونم خوشبخت شم. من مادرتم، من میدونم چطوری خوشبخت میشی. بسه همین که گفتم. پاشو ببینم، وضو بگیر، نماز بخون، از گناهات توبه کن. خیلی به من دروغ گفتی ها. شرکت خونه رو ازت گرفته. چند روز دیگه ماشینت هم از دست میدی. جون هدیارت چه فکرایی داشتی؟ یه خونه کوچیک باشه، تو زویا، کس دیگه هم نه. جون دلیم دیگه میره سر کار، مثل یه آدم عادی هم زندگی میکنه. آخه چه فکرایی داشتی رفیق؟ به خاطر عشق یه دختر همه یه عمر تو اینطوری آرامش داری؟ از داره میری خونه، زوی هم لبخند میزنه و بهت خوش آمد میگه، برات درو باز میکنه، کیفتو از دستت میگیره و همه یه خستگی ها دور میشن. مگه نه پسر؟ این یه خواب الکی بود که دیگه تموم شده. برگرد به حقیقت پسر. من که بهت گفته بودم هیچ وقت همچین چیزی حقیقت نداره. این فقط تو حقیقت میشه، جلوی خودت هم میشه. چون اگه علاقه من واقعیه پس زویا رو حتما به دست میارم. برای رسیدن عشق هر دوتون باید واقعی باشه. اون خانواده‌شو به خاطر من راضی میکنه. حالا میبینی. خب اگه راضی نکرد چی؟ نکنه تو همه این چیزا رو بیخیال آره بیخیال میشم. باور کن، چون اگه زویا نیاد تو زندگیم هیچ چیز دیگه اون خونه این ماشین فایده ای نداره. پس این راسته که من همه چی رو بیخیال میشم. فهمیدی؟ خیلی خوب باشه، کافیه. بیا برگرد به زندگیت. هنوزم چیزی از دست ندادیم. اونا این صداقت و این عشقت براشون اهمیتی نداره، باور کن. من بدون زویا نمیتونم زندگی کنم رفیق. دارم فکر میکنم کاش من اصلا خواننده نبودم، دستمو میبردم جلو و زویا رو به دست میآوردم. اینا همش حرف رفیق، ولی حرف حساب نیست. به حرف من گوش کن. ولی چقدر خوب میشد. اینقدرم تلاش برای خواننده شدن نمی کردم. رفیق بس کن بابا، با حرف قسمتت عوض نمیشه. وقتی میخواستی خواننده بشی هیچی نداشته، هیچی. بابا تو جیبت انقدر پول نبود بتونی یه نون بخری. امروز قسمت باهات انقدر یار بوده که چیزایی که حتی یه روز تو خوابت هم نمیدیدی و داری. بابا از وقتت، از قسمتت استفاده کن. قسمت کجا بود؟ اگه تو زندگیم چیزی هست فقط همین زویاست. و اگه زویا نباشه چیز دیگه هم نیست. همه چی پوچه. خب با عمو صحبت کن ببین چی میشه. من مطمئنم اون حتما حرف تو گوش میده. حس میکنم الان خیلی بیچاره و درمونده شدم.
ببین زویا جون، باید همت داشته باشی. بعدش هم همچین حرفایی رو حتما میشنوی. با مامانم حرف زدم ولی قبول نمیکنه. تو باید تلاشتو بکنی. جنید به خاطرت از همه چی گذشته. تو که میدونی من همیشه مراقب آبروی پدر و مادرم بودم. نمیتونم ناراحتشون کنم. ببین خاله که هیچ وقت طرفداری تو نمیکنه. تو برو با داداش معین و عمو صحبت کن باشه. داداش معین همون با هم لج افتاده. اون بود که اول به هم تهمت زد. بعدش چی بهش بگم؟ ولی سویا چرا اینطوری میکنی؟ با این کارا چی گیرش میاد ها؟ نمیدونم چی گیرش میاد ولی امروز جلوی مامان بابام هرچی از دهنش در اومد به هم گفت. ببین خاله عصبانی شده ولی ظاهرشه که سختگیره. من میشناسمش، دلش خیلی پاکه. یه بار دیگه با خاله حرف بزن. ببین اگه خاله و عمو قبول کنن دیگه داداش معین نمیتونه کاری کنه. آره دارم بهش فکر میکنم ولی خواهشن تا هم با جنید حرف بزن. بگو فعلا به هم سنگ نزنه. بهش بگو کاری نکنه که باعث شرمندگی من بشه. ولی زویا اون به حرف خودت اومد خونتون خواستگاری. داری میگی تقصیر اونه؟ ببین لطفاً برام دعا کن قبول کنن باشه. لطفاً. خدا خودش درست میکنه. تو خیلی ناراحت نباش. باشه برو، بعداً دوباره بهت زنگ میزنه. خداحافظ. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. باشه خانم. به پسرت بگو کار و کاسبیش رو با مشورت یه بزرگتر پیش ببره. انشالله پیشرفت میکنه. بیبی پسرم هیچ کدوم از حرفای باباشو گوش نمیده. لطفاً یه نخ بدین که از باباش حساب ببره. باشه یه نخ میدم. این نخو ببند به گردنش. بیبی شما حرف مادر شکسته ها رو گوش میدین. خدا خیرتون بده. همیشه خوش باشین. کار من همینه که مشکلات همه رو حل کنم. فقط برام دعا کن. خدا خیرتون بده. زویا جان حرفای دیروز رو به دل نگیر عزیزم. معین خیلی پسر احساساتیه، من اینو میدونم، ولی من به تو کاملا اعتماد دارم. تو یه آدمی هستی که من مطمئنم کاری نمی کنی که شرمنده بشیم. بابا فقط یه خواستگار اومده بود، من از پسرم خوشم اومد. ولی دخترم من از یه چیزی خیلی ناراحت شدم. تو این قضیه رو از من پنهون کردی. بابا جان من که به همه ی حرفات گوش میدم، هر چی میگی انجام میدم. من که دوستتم بابا جان. بابا من خودم میخواستم باهاتون در مورد جنید حرف بزنم. اون با من هم دانشگاهی بود. میخواستم در مورد خواستگاریش بهتون بگم ولی خب آخه آها چی؟ ولی چی عزیزم؟ از مامان میترسیدم که یه وقت جواب رد بده. بابا حرفای مامان تو ول کن بره. دخترم تو باید بدونی که هنوز پدرت زنده است. لازم نیست نگران هیچ چیزی باشی عزیز من با هیچ کدوم از تصمیماتت مشکلی ندارم. بابا یادتونه یه بار بهم قول داده بودین اگه چیزی ازتون بخوام جواب رد بهم نمیدین، درسته؟ آره یادم میاد، خیلی هم خوب یادم. خب مامانو برای این ازدواج راضی کنین دیگه. بابا جنید دلخوشیمه. باشه دخترم، اگه دلت باهاش خوشه دل منم خوشه. بابا پسر خیلی خوب و سخت کوشیه. دلم میخواد قبل از هر تصمیمی یه بار در موردش فکر کنید. شما هر چی بگین من همونو قبول میکنم، ولی چیزیو که مامان اینقدر بزرگش کرده هیچ اهمیتی نداره. جنید آواز خوندن رو ول کرده. با خاله حرف زدی؟ ممنون. آره حرف زدم. تو که میدونی سنم، راضی کردن مامان یکم سخته. یه خورده طول میکشه. یعنی چی؟ مگه چی گفته؟ وقت خواست که فکر کنه. آخه راستشو بخوای یکم تو خونمون درگیریه. خیر باشه، چی شده؟
خب برای زویا خواستگار اومده. اوه، حتما خانوادت هم میخوان قبولش کنن. اومدی اینو بگی؟ آره؟ من کی اینو گفتم؟ اصلا نمیذارم این اتفاق بیفته. تو خوب منو میشناسی مویی. چقدر دلم میخواد زویا زنداداشم بشه. همین الانشم به عنوان عروس قبولش دارم. خب برای همینم میخوام با مامانم حرف بزنم دیگه. برای اینکه شما همتون زویا رو دوست دارین. بذار یه چیزی رو دوباره بگم. اگه زویا با عدنان عروسی نکنه تو دیگه تو این خونه کاری نداری. چرا سر هر موضوعی پای خودمونو میکشی وسط ها؟ وقتی بهت میگم زویا زنداداشت میشه یعنی میشه دیگه. من نمیذارم با کس دیگه ازدواج کنه. سلام. سلام. معین، حالت چطوره؟ بشین. چطوری؟ انگار خیلی خوشحالی. خیلی خوبم. آره خوشحالم. آره با سنم کیفت کوکه. خوبه. ببین سنم یه چیزی آماده کن برای خوردن. معین اومده قراره دامادمون بشه. چرا که نه؟ یه کاری کن، برو لباستو عوض کن، من غذا رو آماده میکنم با هم میخوریم. نه الان همه چی خوردم، خیلی خستم. میدونی بهتره که برم بخوابم، مزاحم شما هم نشم. بهتره با هم دیگه حرفای عاشقانه بزنیم در مورد آینده، برنامه‌های زندگیتون. ها خب دیگه مزاحم نمیشم، ما که رفتیم. چرا انقدر خسته است؟ مگه کجا بوده؟ این چه سوالیه؟ معین برای خودش شرکت داره، دوره همی داره. عدنانو ولش کن، بیا برای عروسیمون برنامه ریزی کنیم. همه چی باید برنامه ریزی بشه مگه نه؟ تو هم با خاله حرف بزن، خیلی فرصت نداریم. ای بابا استغفرالله. چی شده؟ چرا اینقدر ناراحتی خاطر خانوم؟ ناراحتیم از اینه که چرا دنیا اینجوری شده. هیچ وقت فکرشم نمی کردم. آخه مگه چی شده؟ یادت اون روز اون دختره اومد اینجا چقدر بهم بیادبی کرد؟ همون که عروسشو به هم زده بودی؟ اون دختره بی‌حیا دور از چشم خانواده‌اش عقد کرده. خیلی کار خوبی کرده که به میل خودش ازدواج کرده. اون دیگه خوشبخت میشه. اصلا هم کار خوبی نکرده، خیلی کارش اشتباه بوده. نمیدونه این ازدواج اصلا به صلاحش نیست. آخه تو کی هستی که بدونی صلاح مردم در چیه؟ این استخاره که میکنی یعنی همیشه درست در میاد؟ این روزا مردم مشکل زیاد دارن، پا میشن میان پیش تو، بعد تو برای یکی عروسیشو به هم میزنی، یکی دیگه رو نمیذاری بره خونه جدیدش، به یکی دیگه میگی رشوه بده برو سر کار. این کارا درسته به نظرت؟ یعنی استخاره‌های من درست نیستن؟ آدمایی که میان پیش من استخاره دیوونن؟ آره؟ بله، روش استخاره کردن درست نیست. من راه دینی استخاره رو قشنگ بلدم عزیزم. این آدمایی که اینقدر مشکل دارن اونا به خدا توکل نمیکنن، برای همینه که مشکل دارن. تو فکر کردی من مردمو گول میزنم؟ مردم خیلی معتقدین، ایمانشون قویه، فقط میان از من دعا میگیرن. اگه تو واقعا اینقدر دعاهات میگیره پس اونا برای چی پا میشن میان پیش تو؟ به خداشون توکل کنن. بابا جان این چه کاریه؟ من ایمانم به خدا زیاده، کارم خیلی درسته. تو به فکر خودت باش. کل روز این تلویزیون و شوهای تلویزیونی، مجله، شطرنج، همه اینا رو ول کن برو تو راه خدا. تو نمیخواد نگران من باشی. خودم میدونم باید چی کار بکنم جانم. همه چی هم بلدم. رابطه انسان و خدا مدلاش مختلفه. لازم نیست جای خدا به تو جواب پس بدم. خدایا با تو نشستن فایده نداره. نه بشین. میخوام یه حرفای مهمی بهت بگم که باید بشنویش. تو خیلی به کار دنیای مردم رسیدی، الان یکم به فکر خونه خودت باش عزیز من اوضاع خونمو خوب میشناسم. از این متعجبم که این نسل جدید چه شده. اتفاقا تقصیر بچه‌ها نیست، والدین مقصرن. چون به بچه‌هاشون سخت میگیرن بچه‌هاشون از دست میرن. منظور این حرف چیه؟ زویا اومده بود پیشم. خب میخواد با جنید ازدواج کنه. چی؟ زویا خودش اینو بهت گفته؟ بله، خب خودش حرف دلشو به هم زد. ببین دارم چی میگم. هیچ زور و فشاری نباید بهش بیاری، یا به اسم استخاره این ازدواجم به هم نمیزنی، یادت باشه. دارم تعجب میکنم که زویا با چه روی اینا رو به تو گفته؟ چیه مگه؟ تو دین اسلام دختر حق داره که به میل خودش ازدواج کنه.
همونطوری که معین با دختر مورد علاقش نامزد شده، همونطورم زویا حق داره با مرد مورد علاقش عروسی بکنه. بعدم من با نظرش موافقم. تازه آخه این چه حرفیه میزنی؟ دختر با ایمان تو میخوای بدی دست یه پسر آوازخون؟ کسی که حتی اصول اسلام هم بلد نیست؟ هیچی هم از خانواده‌اش نمیدونیم، ریشه‌اش، نسلش. خاطر خانم، زندگی شخص اون مثل کتاب بازه. پسر فوق‌العاده تحصیل کرده، با شعور و عاقلیه، بعدش هم خوندن و ول کرده. این نسل و ریشه اینا همه چرته بابا جان. نکته خیلی مهم اینه که زویا اونو دوستش داره. تو که تو هر حالی از زویا دفاع میکنی، میخواد حرفش درست باشه یا حتی غلط؟ من هیچ وقت از هیچ حرف غلطی حمایت نمیکنم. والا من نمیدونم تو چطور میتونی بگی که زویا برای همیشه باهاش خوشبخته؟ من مطمئنم که بعد ازدواج زویا با جنید خوشبخت میشه. حالا تو براش شرط گذاشتی یا زویا؟ خاطر خانم، خواستگاریای خوب نیازی به شرط ندارن. فقط و فقط به 2 آدم نیازه. کسی که اعتماد کنه، کسی که درک داشته باشه. تو به هر حال هرچی هم بگی این غلطه. یادت هم باشه این موضوع کنار گذاشتن خوانندگی فقط تا موقع ازدواجه، بعدش دوباره میره دنبال کارش. اینم یادت باشه که اگه زویا بعد ازدواج خوشبخت نشه، هم تو پشیمون میشی هم زویا. نه، حالا میبینی خوبم خوشبخت میشه. رفیق، تو اومدی مظلوم نشستی اینجا؟ خبرنگارا میخوان باهات مصاحبه کنن. برداشتین خونه، ماشین، حساب بانکی تو پس دادی. خبرش پخش شده که تو خوندن و ول کردی. میدونستم اینطوری میشه. بابا جنید، این خبر مثل بمب پخش میشه اگه مصاحبه کنی. لطفاً جنید این کارو انجام نده. من کاری از دستم بر نمیاد فسی. هیچ کاری. تو هم نمیخواد انقدر قصه بخوری. یه کاری کن. یه نشست خبری بذار. خودم به همشون میگم میخوام چی کار کنم، باشه؟ بابا بهتون گفت شما هم زودی حرفشو گوش کردین؟ برای اینکه مجبورم حرف باباتو گوش بدم. ولی مجبور نیستین که حرف زویا رو گوش بدین. من یه چیزیو نمیفهمم. شما چرا اینقدر دارین بهش میدون میدین ها؟ بابات خودش بهش اجازه داده و مسئولیتش هم با خودشه. وگرنه من که هیچ وقت دخترمو به یه خواننده نمیدم. برای همین دارم بهتون میگم حرف بابا رو گوش ندین. نمیدونم چرا داره مثل یه بچه لجبازی میکنه. چقدر بچه‌مو خوب تربیت کرده بودم. معلوم نیست کی چشمش زده. تربیت؟ کجاست اون تربیتتون ها؟ اون شرم، اون حیا. خودتون همیشه میگفتین ازدواجی که خودت بخوای همیشه ناموفقه. الان زویا انقدر پررو شده که میخواد با میل خودش ازدواج کنه و داره بهتون زور میگه؟ حرفایی که تو این خونه زده شده بهت این جرأتو داده. تو هم به میل خودت نامزد کردی. اونم فکر کرده با لجبازی، با قهر کردن میتونه حرفشو به کرسی بشونه. ببینید مامان، الان وقت قصه خوردن برای گذشته نیست. حرف منو گوش بدین. بیاین و زویا رو بدین به برادر سنم. چرا اینقدر داری از خواستگاری عدنان حمایت میکنی؟ سنم عروسمون شده داره میاد. این کافی نیست برات؟ سنم باز همین امروز بهم زنگ زد. مامان، اونا زویا رو خیلی دوست دارن. عدنانم که خیلی خوب میشناسیم. آدمای با اصالتی هن. خیلی پول دارن. حتما زویا رو خوشبخت میکنه. مثل جنید نیست که فقط ماهی 40,000 تا در بیاره. از خونش میدونیم، خانواده‌ش هم که میشناسیم. من برادرشم. خیر و صلاحش رو میخوام. آره، ولی من همینطوری هم نمیتونم عدنان رو قبول کنم. استخاره که باید بکنم برای 2 پسر رو باید بکنم. ولی خب مامان، این موضوع خیلی خوب میدونین که از جنید 1000 پله بهتره.
هرچی هم باشه قضیه دخترمه. حتما استخاره میکنم. برای تو استخاره نکردم چون صنمو دوست داشتی، ولی در مورد زویا حتما استخاره میکنم. آره، حرف دل تو به بابات زدی. به شما هم گفته بودم. دخترم تو سن تو احساس عشق و عاشقی برای همه شدیده، ولی زمان که میگذره حقیقتش معلوم میشه. من همیشه به خواسته هاتون احترام گذاشتم. حواسم به آبروی این خونه بوده، ولی داداش اینقدر خارم کرده که حس کردم یکی از آسمون پرتم کرده رو زمین و من تیکه تیکه شدم. دختر من خیلی عاقله، بچه خیلی خوبیه. شما هیچ وقت کسی رو دوست داشتین؟ زویا، چه حرفیه داری میزنی؟ دخترم عشقی سرابه، نه چیز دیگه. ولی اگه عشق واقعی باشه تبدیل به واقعیت میشه. شما عاشق نبودی، برای همین نمیدونی. آخه چرا به حرفم گوش نمیدی؟ شما چرا گوش نمیکنی؟ زویا، کاری که یواشکی انجامش بدی اشتباه، گناه داره. من چرا نمیتونم به میل خودم زندگی کنم؟ برای اینکه دخترم توی اسلام یه قاعده و قانونی هست. اسلام یه اصولی داره که اگه طبق اونا زندگی کنی موفق میشی. خیلی خوبه. ولی آخه عشق که قانونی نداره مامان. تو چرا اینقدر عشق میکنی؟ مگه دیوونه شدی؟ زمونه بهت سیلی میزنه، هم به تو هم به ما. توقعی همچین حرفایی رو ازت ندارم زویا، تو که دختر عاقلی هستی. منم خسته شدم مامان. منم انسانم، منم خواسته هایی دارم. دخترم خدای متعال بهمون عقل داده که خیر و صلاحمون رو تشخیص بدیم. تو هم که همچین دختر خوبی هستی. من باشه، حالا تصمیممو میگیرم، ولی تو باید به حرفم گوش بدی. ببین، هم عدنان ازت خواستگاری کرده، هم جنید. من برای هر دوتا پسر رو استخاره میکنم، ولی بعدش هر کی استخارش خوب اومد اونو قبول میکنی. تو که اهمیت استخاره رو میدونی. مامان، شما برای من و جنید استخاره میکنی؟ بله، استخاره میکنم، ولی تو هم باید قول بدی که استخاره هر چی در اومد بهش گوش بدی. نه مامان، من با استخاره مخالفتی نمی کنم. ممنون. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. یواشکی باهاش عقد کرده. ما چی کار میکردیم؟ اصلا متوجه نشدیم. گفت میره بیرون، کار داره. رفت و با این پسر عقد کرد، برگشت. الان دوتاشون از خونه بیرون کردیم خانم. نمیذارم زویا اشتباه جوونی منو تکرار کنه، ولی باید هم برای جنید هم برای عدنان استخاره کنم. یعنی واقعا میخواین خوانندگی رو کنار بذارین؟ بله راسته. یعنی واقعا تصمیم گرفتین خوانندگی رو کنار بذارید؟ بله همینه، من واقعا خوندن رو کنار گذاشتم و این تصمیم نهاییمه. وای خدا، راست میگه؟ این مگه دیوونه شده؟ این خواننده ها چقدر عجیبن. یکم که معروف میشن جا خالی میدن و فرار. آقا این هفته قرار آلبوم جدیدتون به بازار بیاد. طرفداراتون شدیداً منتظرشن. این آخرین آلبومتونه؟ بله فعلا 2 تا آهنگ این آلبوم آماده است. آقا پس کی قراره به بازار بیاد؟ همونطور که خدمتتون گفتم من دنیای خوانندگی رو رها کردم، پس دیگه جای هیچ سوالی نمیمونه. آقا چه دلیلی پشت تصمیمی به این بزرگی هست؟ این همه تو مسیر موفقیت قدم برداشتین، بعد یهو این تصمیمو گرفتین؟ خب دلیلش یه مقدار شخصیه، ولی برای اطلاعتون عرض کنم که موضوع یکی از عزیزانمه. البته به اجبار کسی خوانندگی رو رها نکردم، این تصمیم خودم. مردم خیلی آهنگاتون رو دوست دارن، بازارتون هم که خیلی داغه، تو زندگیتون هیچ اثری نمیذاره. بله قبلا هم گفتم این تصمیم شخصیمه و دلیلش هم همینه. به نظرم نیازی به سوالای بیشتری نیست. برای حضورتون ممنونم. نشست خبری همینجا تموم میشه. هنوز سوالی ما تموم نشده. هنوز سوال داریم. نشست خبری ها ناقص رها میکنین؟ بیا حالا خیالت راحت شد. جنید خوندن رو ول کرد.
چه نیازی بود نشسته خبری بذاره؟ اگه خوانندگی رو ول کرده چه لزومی می‌داشت اینو به همه بگه؟ خب شاید میخواسته اینطوری خانوادت رو مطمئن کنه. آرشین بهش بگو مثل بچه‌ها رفتار نکنه. تنم به لرزه افتاده. همش میگفتم الان اسم منو میاره. تو فکر کردی اینقدر احمقه؟ من نمیگم احمقه، ولی یه سری کارا رو باید با برنامه پیش برد. مامان به این سختی راضی شده. ایوا خاله قبول کرد؟ آره، مامانم گفته برای من و جنید استخاره میکنه. اگه خوب اومد میذاره من و جنید ازدواج کنیم. آها، که استخاره میکنه. تو هم قبول کردی؟ این چه حرفیه میزنی؟ همین که میخواد برای جنید استخاره کنه خودش خیلیه. زویا یه سوالی دارم. اگه استخاره خوب نیامد برای همین ازش عصبانیم. منم آبرو دارم بابا. اگه این قضیه به بیرون درس کنه مردم میگن من مشکل دارم. اون نباید این نشست خبری و میذاش. باید تو زندگیش فرصت خوانندگی و برای خودش نگه داره. نباید زندگیشو تباه کنه. این حرفای سنتی تو هیچ اثری رو جنید نداره. تو فقط به فکر مردم باش. مراقب شخصیت و جایگاه اجتماعیت باش. اگرم قرار بود استخاره کنی باید قبلا انجامش میدادی، نه الان. قبل از اینکه با جنید حرف بزنی یا باهاش آشناشی. عدنان چند بار بهت بگم این رفتار و اخلاق تو عوض کن. داری با اون دختره ازدواج میکنی، هیچ علاقه‌ای نداری بدونی کیه؟ که چی مامان؟ من همینقدر برام مهمه که شماها دختره رو پسندیدین، وگرنه میدونید که علاقه به ازدواج ندارم. باید علاقه پیدا کنی. مثلا داری میری خواستگاریش. فردا باید با همون بیای بریم خونه‌شون. باشه. ببین عدنان، معین به سختی خانواده‌اش رو راضی کرده. آها فهمیدم. برای همین اینقدر نگرانین، چون اون خواهر معینه. همین یه خواهر رو داره، واسه همین خیلی دوستش داره. خیلی باحاله. واقعا ببخشید من ندیدمتون. یادت هم باشه باید حواست سر جاش باشه میریم. خب؟ آره حتما. آدمای خوبیان، نباید دیدشون بهت بد بشه. نگران نباش. دور हो गया है प्यार मेरा मेरी कोई दुआ रब सुनदा है ना यादां ओदियां च मर जाना मैनू जग तो भी हुण दस की लेना लौट आएगा प्यार मेरा एतबार DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.